خب یه توضیح کوتاه در مورد سانورتر باتری لیتیومی بهتون بدم. این باتری لیتیومی 86% شارژ داره و 60 آمپر در حال حاضر داره مصرف میکنه. سانورتر ما اصلا به برق شهر وصل نیست. اگر اینجا نگاه کنید 90 وولت داره از در واقع پنل خورشیدی دریافت میکنه و 1 کیلووات هم داره مصرف میکنه. این 52 وولت هم که از باتری داره دریافت میکنه و این ولتاژ خروجیه که داره به مصرف کننده های ما میده. ما الان حدود 1 ساعته که برق 3 تا واحد به مصرف کم کامل از در واقع سانورتر ما داره تامین میشه و تو 1 ساعت با 2 تا پنل خورشیدی باتری لیتیوم ما 86% شده. یعنی ما حدود 1 ساعت میتونیم حدود 4 ساعت میتونیم در واقع برق بگیریم. موتور آبمون هم وصله، کولرمون وصله، 5 تا یخچال وصله و حالا روشنایی و تلویزیون و شارژر و تلفن و تشکیلات دیگه مون هم وصله.